خب بچه اول باید مدل سازی ستون رو انجام بدیم. من از همین کیوبه شروع میکنم و توی محور زد میام میخوره میکشم و از قسمت مودیفایرها میام بهش ببل رو اضافه میکنم و مقدار 6 تا اینجا و 0.12 تا هم اینجا که به این طریق در بیاد و وارد حالت ادیت مود میشم. کنترل آر رو میزنم، بهش بخوام لوپ کات اضافه کنم، یه دو تا لوپ کات اضافه میکنم و از حالت فیس میام این نواحی رو انتخاب میکنم و آلت ای رو میزنم اکسترود الان نورمالز به سمت داخل و آی رو میزنم که اینسرت بشه. دوباره آی رو میزنم، میتونم این رو یه خورده اسکیلش کنم و دوباره آی رو میزنم، یه سری دیگه آلت ای و یه همچین فرمی بگیره. برای قسمت بالایی هم میام و وارد ادیت مود میشم، دوباره انتخاب میکنم آلت رو میزنم که کل اون قسمت فیس ها انتخاب بشه و دوباره میام آی رو میزنم، یه سری دیگه به این طریق و آلت ای یه بار دیگه هم این آی رو بزنم و این هم به سمت داخل که یک همچین فرمی بر ما داشته باشه. باز میشه بهش فرم داد و ساختارش رو تغییر داد، حالا اکسترود به سمت بالا و یه همچین فرمی در بیاد. دوباره آی رو میزنم و اکسترود به سمت داخل. خب همین کافی. حالا بریم برای اینکه بهش متریال بدیم. یه دونه متریال بهش اینجا دادیم و از قسمت شیدینگ میام اینجا نویز تکسچر رو وارد میکنم و کنترل تی رو میزنم، این هم بذارمش اینجا، شیفتی از این کنترل کپی بگیرم. خب ما یه دونه ماسک میخوایم که این رو روی ساب ترک قرارش بدم و یه دونه هم میکس کالر میخوام که روی مولتی پلای قرار داشته باشه. بک رو به این قسمت و ولیو رو به A و این یکی هم به این قسمت وکتور رو به وکتور قرارش بدم که در نهایت به دیسپلیسمنت وصل بشه که اون نویزی که من میخوام روی ستون اعمال بشه برای من اینجا قرار بگیره. خب این قسمت رو مطابق با این ساب ترک قرارش بدم و اینجا رو 350 تا بذارم که از اینجا شما میبینید این جزئیاتی که میخوام به این ستون اضافه کنم به این نحو باشه. یه دونه تکسچر هم از اینجا میارم که وصلش کنم به این قسمت. البته ما این ستون رو هنوز آن رپ نکردیم و باید یوویش رو درست کنیم. پس من یه لحظه این رو از اینجا قطع کنم و همین رو به این قسمت وصل کنم و از قسمت نیو این رو بذارم روی یووی گرید. این قسمت باید اصلاح بشه. از قسمت یووی ادیتینگ میام، ای رو میزنم و وارد متریال حالت اج این قسمت رو انتخاب میکنم و یو رو میزنم مارک سین میکنم. حالا ای رو میزنم که کلش انتخاب شه، اسمارت رو میزنم که یوویش اوکی بشه. حالا از قسمت شیدینگ میام همون تکسچر رو دوباره وارد میکنم. این قسمت به کالر الان یووی اوکیه. این هم میام کنترل تی رو میزنم و فکر میکنم اینجا اگه اسکیلش به 2 باشه همه اینا یک فرم اوکیه به ما بده. خب محور ایکسش روی 1000 تا باشه اوکی تره. خب این نویز هم بهش وصل کنیم که اون حالت جزئیات توی ستون هم از اینجا ببینیم. خب فقط این که بیام از قسمت کد بهش این رو زیادش کنم و رافنسش رو هم میتونم یه ذره کم کنم که اینجا بازتاب نوری هم داشته باشیم توی لبه ها که فرم طبیعی تری رو به ما بده. خب برسیم به اینکه ویدیومون رو وارد کنیم و ترکینگش رو انجام بدیم. من از قسمت آوتپوت میام و این رو روی 30 فریم میذارم چون ویدیوی من 30 فریمه و از قسمت موشن ترکینگ ویدیوم رو وارد میکنم. خب ویدیوی من اینه، همین رو وارد میکنم. ست فریم 264 فریمه، اینو یه بدم بالاتر و تیک نورمالایز بزنم، لوکیشن روتیشن و دیتیک فیوچرز همین رو به سمت جلو ترکش کنم. خب اینجا ما ارور داریم، میام پایین کلین آپ و دیلیت ترک، مجموع فریم هم 264 تا و این قسمت هم روی دیلیت ترک و ترک های بی خود بره، این هم دیلیت بشه. خب روی زمین که ما نقطه ترکی نداریم و حالا ببینیم همین جواب میده. اگه ترکینگ خوبی توی بلندر انجام نشه مجبور ببرم توی مثلا پی اف ترک یا افتر افکت، ولی همینم فکر میکنم اوکی باشه. حالا سالو بزنیم و بیام پایین
ستاپ رو بزنم. فعلا که تا اینجا اوکیه. میتونم فقط ست اورجین رو بزنم که برای من این قسمت رو تعیین کنه. از اینجا وارد حالت دوربین بشم و این گرندم بیارم پایین، میتونم بزرگش کنم. توی تنظیمات مربوط به دوربین اوپاسیتیش رو زیاد کنم ببینم این. خب یه سری حرکت ها داره. دوربین من کجاست؟ این باید یه خورده باز بیاد بالاتر. ببینم از اینجا من این باید مطابق با دوربینمون توی جایگاه خودش قرار بگیره و این رو شما تنظیم میکنید. این مثلا الان روی این حالت بشه، اینجا رو دقت میکنید که دیگه حرکت خاصی نداره. الان اوکیه. همین رو پس من اسکیلش میکنم توی، یعنی دیگه این بالا پایین نباید بشه و توی همین محور قرار داشته باشه. فقط اینکه اسکیلش میکنید دیگه، بزرگ کوچیکش میکنید که توی همین نقطه اوکی بشه. خب من پروژه رو یه سیو کنم که جلوتر نپره. اینجا اسم پیلار 1 رو بهش بدم و همین رو از اینجا سیو کنم. همینجا تصمیم بگیرید که چون ما میخوایم شبیه سازی تخریب انجام بدیم، همینجا این بعد سایز ستون، حالا هر آبجکتی دارید، مجسمه است، هرچی هست، اینجا باید تصمیم بگیرید که سایز و اندازش چقدر باشه، چون دیگه نباید تغییر کنه، میخوایم بهش تخریب بدیم. همینجا براتون اوکی بشه. خب تا اینجا من بررسی کردم اوکیه. فقط اینکه این گرند رو باید ببرم بالا که الان حکم ماسک رو برام داره و این رو بذارمش روی سایکل. بیام پایین، فیلم ترانسپرنت رو بزنم و این آره بیاد یه خورده بیاد بالا تا زیرش قرار بگیره. خب میمونه نورپردازی دیگه. ببین میام بالا و کالر رو میزنم، از اینجا اسکای تکسچر رو وارد میکنم. حالا مطابق با این رو بزنمش روی 1 و این رو هم روی این مقدار، نمیخوام شدتش اونقدر بالا باشه و تنظیم سایه رو از اینجا ما انجام میدیم که مطابق با همین قرار بگیره. روی پلنم یه متریال بهش میدم و آلفاش رو میتونم یه ذره کمتر کنم. ببینید مطابق با سایه‌ای که اینجا قرار داره آلفا رو یه خورده میتونم کمترش کنم. ببین بذارمش روی این مقدار. از همون اعدان فرکچرز که من قبلا ویدیوشو گذاشتم توی کانال، میتونید ببینید، لینکش رو میذارم تو قسمت دیسکریپشن. از این قسمت میتونم تعیین کنم که مثلا روی 200 تیکه بشه و همینو روش اوکی میکنم، به اون قطعاتی که قراره تخریب بشه تبدیل بشه. و ببینم این آره تنظیمه. بلست، یه دونه اد بلست رو میارم. خب این رو میارمش اینجا. ببینم دقیقا روی وسط باشه و اینجا تنظیمات مربوط به اون. این رو میذارم روی 30، این رو روی 40 برای تخریب با ایناش و این رو بذارید ببینم این رو اگه این مقدار بذارم و این رو روی 1 و 2 بذارم یا 1 و نیم و اینجا ببینم دست من از کجا میاد. از فریم 90 میتونه شروع بشه و یعنی اینجا بیاد اومده باشه پایین، یه خورده باز پایین تر لوکیشن و ببرمش بالا لوکیشن. خب این رو باز میشه تنظیمش کرد اینطوری ضربه زده بشه. بعد از اینکه تعیین شد روی بلست بزنم که ببینم نتیجهش چجوری میشه. آها، ما این پلنر رو تعیین نکردیم که ریجیت بادیش رو، این رو روی ست پسیو بذارم و حالا ببینیم. خوبه، میتونه شدت تخریبم حتی میتونه باز یه ذره بیشتر هم بشه. من بیام اینجا و این رو روی بذارید روی این روی 2 بذارم، روی 2 بذارم و دوباره بلست رو بهش بدم ببینیم الان چی میشه. اون شدت تخریبی که میخوام
یه خورده مثلا زیاد باشه رو آره این بهتره. اینجوری میتونم تعیین کنم. این رو من یه ذره بیارم بالاتر و دوباره لوکیشن رو بهش بدم. میخوام که کل ستون تخریب نشه، تا یه جاهایی بیاد، تا وسط ها بیاد و یه خورده آره پایش بمونه. خب یه نکته ای که هست، ببینید الان من چون تو رندرم یه خورده سنگین بهم نشون میده. ببین اگه بخوام سرعت واقعیش رو ببینیم، شما باید از حالت رندر خارج بشید و موقتا از این حالت ببینید. این یه خورده سرعتش زیاده. خب ما میتونیم از این بخش بیام تنظیمات ریجیت بادی. خب اسپیدش رو میتونم مثلا روی چند بذارم، روی 600 تا 800 بذارم. خب و حالا اگه برگردم عقب‌تر، اون سرعت رو یه ذره کمتر میکنه. خب اگرم خیلی کم شده باشه میتونم باز بالاتر ببرم ببینم چقدر شده. فکر میکنم اوکیه. میتونم حالا روی 700 هم بذارم. بذار ببینم، روی 0.7 بذارم. حالا بره، نه یه بار دیگه باید برم نکن. یه بار کش میگیره، بیک میگیره، یه خورده بهتره. خوبه. خب دوباره میتونم وارد حالت رندر بشم و الان من میخوام بهش سنگ خورده اضافه کنم، همون دبریز که لابلای این سنگا اضافه بشه. اول از همه باید بیک بگیریم که بتونیم دبریز رو اضافه کنیم. یه سیو دیگه هم انجام بدم و پیلار 2 بذارم که داریم این کار رو انجام میدیم. حالا از قسمت دبریز میام و اد دبریز رو میزنم که سنگ خورده ها روش اعمال بشه و مقدار این رو 45 تا بذاریم. خوبه فکر کنم. این رو هم روی 75% زمین و این رو آپدیت دبریز بزنم ببینم اول سنگ خورده هاش به چه شکلیه که از قسمت پارتیکل بخوایم تنظیمش کنیم. زیاد و شلوغ بلوغ شد. از قسمت تنظیمات مربوط ببین یکی از این دبریزا میزنم پارتیکل. خب این رو روی سی بذارم و بیام پایین. کدوم بخش بود؟ اسکیلش. خب اسکیلش رو بذارم روی 110 تا. خب هر تغییری که توی قسمت پارتیکل بخوایم انجام بدیم، اینجا باید دیپلوی پارتیکل رو بزنیم که تغییرات اعمال بشه، تغییرات کلی. و این رو هم اینطوری بیایم و بذاریم. فکر میکنم نمیدونم شلوغ بلوغش زیاد. البته خب یه بار دیگه من بذار اینجا ببینم. نمیخوام آخه اینقدم خیلی میشه. میبینید تعدادش انگار زیاده. مثلا اگه روی 15 تا بذارم چی؟ و دیپلوی الان ببینیم چی میشه. الان باز اوکی تره. باز از اینجا هم میتونم این رو هم به 15 میتونم بزنم. اینجا هم 15. این ور خب کمتر نشون میده. اینو من باز آخر سر این محاسبه چیزشو دقیق خودم نفهمیدم. این ور اگه الان خوبه، این دیگه خیلی از اون حالت شلوغ بلوغی هم در بیاد و سنگ ریزه هاشو باز میتونم ریزتر کنم. خیلی فکر کنم درشته و این رو خورده کمتر کنم که ریزتر بشه و از اینجا دوباره دیپلوی رو بزنم. اینو هی باید با آزمون و خطا انجام بدید که ببینید بشه. آره این فکر میکنم اوکی تر. خب پس این تا اینجا میره و حالا میریم برای اسموک زدنش. این رو یه خورده ببرم عقب‌تر. ببینید جاهایی که من میخوام انتخاب کنم رو اینطوری میام انتخاب میکنم. خب کویک افکت و اسموک رو بهش بدم. خب کجا شد؟ آره این اتاقک دومین رو برامون میاره که توی تنظیمات مربوط به فیزیک میتونیم از قسمت رزولوشن، کیفیتش و حتما اینجا دیزولو رو بهش بدین. اینجا از چه فریم شروع بشه که این خیلی مهمه. کش باید بگیریم، بیک باید بگیریم. برای اینکه بخوایم ببینیم از فریم 0 حتما باید شروع کنیم که اون نتیجه رو بخوایم ببینیم. این خب چون براش تعیین نکردیم، مثلا همین الان اومده اون اسموک دود رو اعمال کرده. خب ما میتونیم براش چی در نظر بگیریم، از کجا بیاد شروع کنیم. ببین من میخوام از فریم، ببین از فریم 90 شروع بشه. خب تا مثلا 180 تموم بشه. ولی من میخوام از مثلا 100 به بعد بیاد دوده آروم آروم شروع بشه. باید چیکار کنیم حالا؟ ببین از قسمت متریال، قسمت ولوم، اینجا اولا اینکه این رو یه خورده من رنگ دود رو به سمت یه کوچولو به سمت زردی باید ببرم. خب بعد اینکه از اینجا هم مقدار
3000 تا فکر میکنم اوکی باشه. دنسیتی غلظت دودش، خب نمیخوام 5000 تا باشه. و خب بذار بره جلو. ببین اینجاها من میخوام دیگه حد اکثرش برسه و اینجاها آروم آروم شروع بشه. ببین از 95 این بره روی صفر و از اینجا شروع بشه. ببینم این رو باز میتونم یه خورده جلوتر هم ببرم. یا نه این رو یه خورده عقب‌تر تا مثلا 90 از 95 شروع بشه دیگه، برسه به مثلا اینجاها دیگه حد اکثر غلظت دود رو ما از اینجا بتونیم ببینیم. خب این برای تنظیم دود. و خب ببینم این دومین کجاست. فیزیک. میام پایین. اینجا میتونم مثلا اونجایی که بخوام کش بگیره اون بیک کردن کجا و اینجا براش تعیین میکنم. از اینجا هم این رو روی آل قرارش میدم و بیک آل رو میزنم. این حتما باید ما میخوایم وقتی که خروجی رو بگیریم حتما باید توی کلا سیمولیشن شبیه سازی بعد کارهای فیزیکی باید بیک رو بگیریم که اون نتیجه نهایی رو ببینیم. ببین الان ما تازه بیک رو گرفتیم، تازه الان دوده معلوم شده که چه خبره اینجا. ببین این میشه اون میزان غلظت دود. اینجا من یه تنظیمی انجام دادم، این رو گذاشتم روی 16 تا. ببین اگه من اینجا بیام رندر رو بزنم و موقتا یه رندر بگیریم، یه فریم بگیریم، اینجا معلوم میشه. ببین برای اینکه این دسته میبینید الان سنگ اومده روی دسته، من این دسته رو میتونم ببرم توی نرم افزار افتر افکت و اینجا رو ماسک کنم یا اینکه با روتوسکوپینگ بیام و این کار رو انجام بدم و یه میمونه تنظیم. ببینم این پلنمون کجاست. این رو یه خورده باید بیشتر کنم، این برای سایه. و از اینجا دوباره بیام کجا، بیک آل داینامیک رو بزنم که این دبریزا درست اعمال بشه روی زمین. یعنی اینکه بعضی وقتا میبینیم که این سنگا میره به سمت پایین و سقوط میکنه. این رو شما یک بار دیگه مثلا انجام میدید که براتون اوکی شده باشه. خب این میاد و انجام میده و تمام میشه، میره پی کارش. خب بچه اگه تا اینجای ویدیو خوشتون اومده حتما لایک کنید و تو قسمت کامنت نظراتتون رو بنویسید. بقیه کارها رو میبریم توی افتر افکت انجام میدیم. خب من میام ویدیویی که باش فیلم برداری انجام دادم و همون رو توی بلندر اومدم آبجکت رو روش اعمال کردم رو وارد افتر افکت میکنم به این شکل و اینجا دوباره دابل کلیک میکنم. خب اینها همون نتیجه رندری هستش که از توی بلندر انجام دادم. میام و به شکل PNG سکونس این رو وارد میکنم. ببینید این رو هم از اینجا درنگ اند دراپ میکنم این قسمت و همون رو ما اینجا میتونیم ببینیم. حالا مشکلی که وجود داره اینی که این سایه‌ای که اینجا دارید نگاه میکنید، خب این دست باید بیفته پشت سایه دیگه. ما برای این کار میایم از این من کنترل C و کنترل V میگیرم که دوبار دوپلیکیت ازش کپی گرفته باشم. اسم این رو هم میتونم، حالا نیازی هم نیست، حالا به روتو تغییرش بدم، همون روتوسکوپینگ میشه که از اینجا من میتونم روی روتو براش برم و دوبار دابل کلیک کنم. ببینید باید این رو بیایم و ترسیمش رو انجام بدیم که کامل روی کارکتری که هست بیفته. این هم این قسمت و از اینجا خب ما حرکت داریم دیگه. ما این رو به 80 اگه فکر کنم ببرم، بین 80 تا 50 اگه حرکت دست خیلی باشه این رو افزایش میدم و این رو هم میزنم. یه حالت دیگه هم که قرار داره میام و لبه ها رو هم میکشم. خب اینا خب میاد دقیق تر این کار رو برای ما انجام میده. این رو تا این رو هم روی مور دیتیلز قرارش میدم و این رو هم که اوکی کردیم. خب بعد از این یه چند بار عقب جلو میکنیم که ببینیم اون ترکی که داره روی این دست انجام میده به شیوه درستی انجامش بده. یعنی فقط روی این دست متمرکز بشه و جای دیگه نره که با توجه به رنگی که حالا متمایز هست با زمین این رو باید قاعدتا درست پیش ببره. فقط مطمئن بشیم. خب بعد از اینکه حالا کلا مطمئن شدیم میایم و از اینجا من دکمه فریز رو میزنم
و صبر میکنم که اون عملیات فریزینگ و دیگه نهایی شدنش تموم بشه. خب بعد از اینکه تموم میشه شما برمیگردید به حالت کامپوزیتینگ و از اینجا این رو میارید پایین که بیفته روش و دیگه این اوکی میشه. اینطوری میتونیم ماسک کردن رو توی افتر افکت انجام بدیم. برای دیدن آموزش‌های بیشتر کانال رو دنبال کنید و یادتون نره که من به زودی قراره پکیج آموزشی 0 تا 100 بلندر رو به صورت جامع مقدماتی ارائه بدم. پس حتما توی کانال تلگرام عضو باشید که بتونید توی این دوره شرکت کنید. مرسی.